بسم الله الرحمن الرحیم. در این ویدیو ما ریالاک را میخوانیم. در که قبلا ما ملاک و کلاک را خواندیم. در ریالاک ما چی میکنیم؟ در همان لاک ما دیگه خانه ها را همچنان میخریم. چی مانی؟ ما داشته میباشیم مثلا یک بار ما توسط ملاک ما خریدیم 3 خانه و یا هم توسط کلاک ما خریدیم 3 تا خانه، ولی نظر به پروگرام آمده ما نیاز داشتیم دیگر دیتا را در آن استور کنیم ولی جای نداشتیم. پس برای آن ما میریم از چی استفاده میکنیم؟ از فانکشن ریالاک تا ما دینامیکلی مموری خود را اکستند کنیم و یا جای بیشتر ما بخریم و از آن استفاده کنیم در پروگرام خود. پس مانند قبل میایم توسط ملاک 3 تا انتیجر را میخریم و بعدا اول چک میکنیم که باید نل نباشد، به این معنی که ما در سیستم خود جای داشته باشیم. اگر جای نباشه ملاک چی میکند؟ ملاک یا کلاک چی میکند؟ نل ریترن میکند و اگر پوینتر نل گرفته بود برای ما بگوید memory allocation failed، چون مموری ما نل گرفته بود. اگر نبود نل در غیر صورت آن بیاید برای ما دیتا را توسط فار لوپ ما اینجا استور کردیم. ما میتوانیم از یوزر بگیریم یا در جای دیگه هر نوع دیتا باشه اینجا ایمپورت کنیم. پس به این صورت ما دیتا را جمع آوری میکنیم. بعد از آن همین دیتا را میگیریم پرینت میکنیم before allocation reallocation. میایم در اینجا همان پوینتر را میگیریم ptr را و اکستند میکنیم چند؟ به 5. اینجا چند بود؟ 3 بود، اینجا به 5 گرفته شد و size of end به طور سایز end گرفته شد و بعد آن را تایپ کاستینگ کردیم و مساوی قرار دیم به نیو ptr. بازم چک میکند، اگر نل بود پرینت کند memory reallocation failed، در غیر صورت آن برای ما دیتا را خب در اینجا یک چیزی که فراموش کردم باید برای شما بگویم که وقتی معرفی کردیم 5، پس دیتایی که در PTR بود او میآید خود به خود کاپی میشود در اینجا و PTR قبلی که این را ما اینجا همین که استفاده کردیم پس او خالی میشود، او همه دیتاش صفر میشود، منتقل میگردد همش به PTR نیو و 2 جای دیگه هم اکسترن میشود که در کل 5 میشود. پس باز ما چی میکنیم؟ میاییم دیتای قبلی خود که ما وجود داره از 1 الی 3 ما میاییم از 3 الی 5 چی میکنیم؟ دیتا را در آن استور میکنیم. ولی بعد از آن ما وقتی گرفتیم آن را پرینت کردیم مطابق آن نمی باشد. دیتای اولی 1 2 3 می باشد و دیتای دومی 1 2 3 4 5 می باشد. پس میریم همین کد را در پروگرام خود می بینیم که آیا چیزی که گفتیم درست می باشد و یا غلط. در اینجا یک فایل را می سازیم، نوشته می کنیم reallocation underscore dynamic memory .c و ایرا در چپتر 5. خب بهتر نوشته میکنیم hash include مثل قبل تا ما بتوانیم از printf استفاده کنیم توسط همین هیدر فایل stdio.h و هیدر فایل دیگه چی بود؟ لایبرری ما را ما اینکلود میکردیم که عبارت از stdlib.h. بعد از آن ما چی میکنیم؟ کد خود را اینجا کاپی میکنیم کنترل V. خب کنترل S و یک فرمت میگیریم همراه shift alt F. خب فرمت شد و بعد از آن ما چی میکنیم که کنترل alt N
کد خود را رن میکنیم و منتظر exe فایل آن می باشیم. exe فایل ساخته شد و حال می بینیم که before allocation چی بود؟ 1 2 3. وقتی ما آمدیم با reallocation، پس در Realloc چی کرد؟ Realloc گرفته شد و Realloc را کدام را allocate کرد؟ PTR را که بالا ما معرفی کرده بودیم. PTR را این بار چند گرفت؟ 5 گرفت. از چی؟ از سایز int، size of int، و آن را بعداً تایپ کاستینگ کرد. بعد از تایپ کاستینگ معرفیش کرد به چی؟ با PTR، نیو PTR، و باز هم مانند قبل دید اگر نل بود آن را بر ما پرینت کند که invalid می باشد، و یا هم میموری لوکیشن شما فیل شد. در غیر صورت آن برای ما بیاید دیتای باقی مانده را در آن من پر کنیم و باز هم بیاییم آن را پرینت کنیم و برای ما جواب داد به این ترتیب. خب این بود ری الوکیشن دینامیک مموری. تا بعد، خدا نگهدار.